دوستو در این درس 20 تا جمله بسیار مهم با کلمه یل آورده شده و شما خواهش میکنم تا آخر ویدیو بیننده باشید. خب کلمه یل معنای فریاد زدن میده. یل. مثال don't yell، داد نزن. don't yell. don't yell، داد نزن. don't yell، داد نزن. she yelled loudly، او با صدای بلند فریاد زد. she یعنی اون خانم، yelled یعنی داد، loudly یعنی با صدای بلند، او با صدای بلند داد زد. She yelled loudly، او با صدای بلند داد زد. Why are you yelling؟ چرا داد میزنی؟ Why are you yelling؟ چرا داد میزنی؟ Why چرا are you yelling یعنی داد میزنی. He yelled for help، او برای کمک داد زد. He به جای اسم آقا، yelled داد زد، for برای help کمک. He yelled for help، او برای کمک داد زد. Stop yelling at me، بس کن سر من داد نزن. Stop yelling at me، بس کن سر من داد نزن. Stop yelling at me. They yelled in fear، آنها از ترس داد زدند. They یعنی آنها، yelled گذشته یل یعنی داد زد، in fear یعنی از ترس. fear یعنی ترس. fear. They yelled in fear، آنها از ترس داد زدند. I heard someone yell، صدای داد زدن کسی را شنیدم. من heard شنیدم someone yell، someone یعنی کسی، yell داد زد. همچنین من هم صدای داد زدن کسی را شنیدم. I heard someone yell، صدای داد زدن کسی را شنیدم. She yelled my name، او اسم من را فریاد زد. She yelled my name، she او خانم، yelled یعنی اینجا معنای فریاد زد. my name یعنی اسم من را، او اسم من را فریاد زد. She yelled my name، she yelled my name، او اسم من را فریاد زد. The coach yelled instructions، مربی دستورات را داد زد. The coach yelled.
The coach yelled instructions. دوستا وقتی آی اینجوری پشت سر هم دیگه میه معنای شنو میدش. instructions. The coach yelled instructions. مربی دستورات را داد زد. He yelled in pain. او از درد داد زد. He واقعا yelled داد زد in pain یعنی از درد. He yelled in pain یعنی او از درد داد زد. Don't yell at the kids. سر بچه ها داد نزن. Don't yell at the kids یعنی kids یعنی بچه ها. The kids یعنی بچه ها. Don't yell at the kids. سر بچه ها داد نزن. We yelled in excitement. ما از هیجان داد زدیم. We yelled داد زدیم in excitement یعنی از هیجان. excitement. We yelled in excitement یعنی ما از هیجان داد زدیم. She yelled angrily. او با عصبانیت داد زد. She و خانم yelled داد زد. angrily یعنی از عصبانیت. She yelled angrily. او با عصبانیت داد زد. The crowd yelled loudly. جمعیت با صدای بلند داد زدند. The crowd yelled loudly. جمعیت با صدای بلند داد زدند. He suddenly yelled. او ناگهان داد زد. He واقع suddenly یعنی ناگهان یک دفعی. yelled داد زد. او ناگهان داد زد. He suddenly yelled. They yelled for joy. آنها از خوشحالی فریاد زدند. They yelled for joy. They یعنی آنها yelled داد زدند for joy یعنی برای از خوشحالی. آنها از خوشحالی فریاد زدند. I had to yell. مجبور شدم داد بزنم. من had اینجا من had یعنی مجبور بودم. to yell داد بزنم. مجبور شدم داد بزنم یا مجبور بودم داد بزنم. I had to yell. مجبور شدم داد بزنم. She yelled at her brother. او سر برادرش داد زد. She واقع yelled داد زد at her brother یعنی سر برادرش. Her brother یعنی برادرش. She yelled at her brother. او سر برادرش داد زد. We could hear him yell. ما می توانستیم صدای داد زدن او را بشنویم. We یعنی ما could می توانستیم hear بشنویم him yell یعنی صدای فریادی واقع را. اینجا him به جای اسم مرد میاد واقع. We could hear him yell. ما می توانستیم صدای داد زدن او را بشنویم. Why did you yell? چرا داد زدی؟ Why did you yell؟ اینجا دوستان
سوالیه زمان گذشته. مثلا چرا داد زدی در گذشته انجامش داده. Why did you yell؟ چرا داد زدی. Why did you yell؟ چرا داد زدی. Why did you yell؟ چرا داد زدی.